سلام، خیلی خوش اومدید به کانال قصه های ممنوعه. مرسی که اینجایید. لطفا قبل از گوش دادن به داستان لایک و سابسکرایب فراموشتون نشه. 12 سالم بود که مادرم فوت کرد. بعد از 6 ماه پدرم با اصرار خانواده‌اش با زنی به اسم فریده ازدواج کرد که خوشگل بود و بچه دار نمیشد. همیشه توی خونه زندانی بودم و هر روز مجبور بودم خونه رو تمیز کنم. اون صبح از خونه میزد بیرون و دیر وقت برمیگشت. پدرم بیشتر وقتا شیفت شب بود. شب‌هایی که پدرم شیفت بود، فریده لباسای مجلسی می‌پوشید و از خونه میزد بیرون و صبح نیم ساعت قبل از اومدن پدرم برمیگشت. من هم نمیتونستم چیزی به کسی بگم چون با سن کمم میدونستم قرار فریده بعداً منو اذیت کنه. یک شب وقتی پدرم خونه نبود با صدای در بیدار شدم. فریده رو دیدم که با مردی وارد خونه شد. اولش فکر کردم پدرمه، اما با دیدن دوست پدرم سعید پشت در قایم شدم و دیدم که با فریده وارد اتاق پدرم شدن. همیشه این موضوع تو ذهنم میمونه. گذشت و من پا به 18 سالگی گذاشتم. هر کس منو میدید میگفت چقدر شبیه مادرم هستم و مرکز توجه دیگران بودم، تا حدی که فریده هرس میخورد و نمیذاشت صورتم رو آرایش کنم. حتی بعضی وقتا که منو میزد عمدن به صورتم میزد تا کبود بشه و جای اون بمونه. یه روز که از خونه دوستم برمیگشتم با ماشینی تصادف کردم. صاحب ماشین پسری جوان به اسم فرهاد بود که با استرس منو به بیمارستان رسوند. آسیب زیادی ندیده بودم اما پام خیلی درد میکرد. پام شکسته بود و به پدرم زنگ زدن، اون اومد. پام رو گچ گرفتن و بعداً با ماشین همون پسر به سمت خونه رفتیم. یه هفته از اون ماجرا گذشت. یه روز در خونه رو زدن. اون پسر با خانواده‌اش اومده بودن عیادت. پدر فرهاد پدرم رو به کناری کشید و در مورد خواستگاری صحبت کرد. پدرم هم موافقت کرد. فردا شبش همراه خانواده برای خواستگاری اومدن. چون پای من تو گچ بود فرید چای آورد. اون شب تمام شد و فهمیدم اون پسر مدیر بخش بازرگانی یه شرکت و 31 سالشه. اون شب تمام شد و قرار شد من و فرهاد مدتی با هم آشنا بشیم. لباس پوشیدیم و همراه فرهاد به بیرون رفتیم. گوشیش زنگ خورد و دوستش بود که گفته بود یه سری پرونده رو باید به اون بده. با فرهاد به سمت جایی که آدرس داده بود رفتیم و با دوستش که همکارش محسوب میشد آشنا شدیم. مردی قد بلند و خوش‌تیپ بود که توجه هر کسی رو به سمت خودش جلب می‌کرد. 2-3 بار بیرون رفتن من و فرهاد ادامه پیدا کرد، اما من هنوز بعضی وقتا نمیتونستم از فکر دوست فرهاد که اسمش میثم بود بیرون بیام. فرهاد مردی معمولی و سرد بود. گاهی فکر میکردم چطور قراره با چنین کسی ازدواج کنم و تا آخر عمر با اون زندگی کنم. من و فرهاد با هم ازدواج کردیم اما به دلیل کار فرهاد نتونستیم معسل بریم و بعد از عروسی رفتیم سر خونه زندگیمون. روزها تکراری شده بود و زندگی خیلی بی‌ماجرا بود. بعد از ازدواج فرهاد بیشتر سفر میکرد. شاید در طول ماه فقط 1 هفته اون رو میدیدم. در واقع همون موقع هم توی خونه به کارش مشغول بود. شاید در کل ماه 2 بار با هم رابطه داشتیم که اون هم بدون هیچ ناز و نوازشی بود. هر روز افسرده‌تر از دیروز می‌شدم. به پیشنهاد یکی از دوستانم در کلاس ویولن ثبت نام کردم و هفته‌ای 3 بار به آموزشگاه نزدیک خونمون می‌رفتم. یه روز اتفاقی دوست فرهاد میثم رو تو آموزشگاه دیدم. با هم صحبت کردیم و فهمیدم اون هم یکی از مدرسان ویولن هست. خوشحال شدم و گفتم دوست دارم با اون ویولن زدن رو یاد بگیرم. اون هم استقبال کرد و گفت چرا که نه. یکی از روزها بعد از کلاس گفت شرکتی که تو اون کار میکنیم همایشی گذاشته که همه همکاران با خانواده‌هاشون بیان، شما هم میاین؟ به روی خودم نیاوردم که فرهاد چیزی به من نگفته. گفتم حتما و بعد به سمت خونه رفتم. موضوع رو به فرهاد گفتم و اون هم گفت باشه با هم میریم. فردا همراه فرهاد به سمت شرکتشون رفتیم. توی همایش من کنار میسم افتادم که چشمکی به من زد و گفت دوست داری بعد از همایش اتاق شوهرتو بهت نشون بدم؟ من هم استقبال کردم. بعد از همایش میثم به فرهاد که با یکی از سخنران‌ها صحبت می‌کرد گفت میخوام شرکت رو به فرشته نشون بدم. همراه میثم کل شرکت رو گشتیم. در آخر اتاق فرهاد رو به من نشون داد و گفت فرهاد واقعا خیلی بی‌عرضه است. همسر به این خوبی داره اما اصلاً قدرشناس نیست. به سمتم اومد و نفسم تند شد. سرش رو به سمتم آورد و لبم رو آروم بوسید. من با عجله از اون جدا شدم و از اتاق رفتم بیرون و برگشتم پیش فرهاد. بعداً با فرهاد برگشتیم خونه. به من گفت فردا قراره به شیراز بره برای قرارداد. اون شب فرهاد به سمتم اومد اما من پسش زدم و گفتم خستم. فرداش فرهاد رفت و من خودم رو به کارهای خونه مشغول کردم اما مدام به میسم فکر می‌کردم، به لب‌های نرمش و
شبش ساعت 1 بود که موبایلم زنگ خورد. میثم بود و گفت معذرت میخوام بابت رفتارم. یه لحظه از خودم بیخود شدم. ببخشید اگه الان زنگ زدم. همش به تو فکر میکردم و نمیتونستم بخوابم. فکر این که تو رو قراره از دست بدم دیوونم میکنه. از اون روز به بعد من و میثم بیشتر شب‌ها با هم صحبت می‌کردیم و اون بعضی وقتا برام ویولون میزد. هر شب با فکر کردن به میثم میگذشت. بیشتر وقتا توی کلاس ویولون به اون خیره می‌شدم و از آموزشش چیزی یاد نمی‌گرفتم تا اینکه یه روز عصبانی شد و گفت بعد از کلاس بمون کارت دارم. گفت فرشته اتفاقی افتاده که هیچی یاد نمی‌گیری؟ عذرخواهی کردم و گفتم دیگه حواسمو جمع می‌کنم. شبش زنگ زد و دوباره با هم صحبت کردیم. صبح شنبه فرهاد بهم زنگ زد و گفت یه سری پرونده تو خونه است، اونا رو ببر شرکت و بده به منشی. آماده شدم و پرونده ها رو به سمت شرکت بردم. به اتاق میسم نزدیک شدم و در زدم. با دیدنم توی شرکت تعجب کرد و خوشحال شد. با آبدارچی گفت برامون قهوه و کیک بیاره و منو برای شام به بیرون دعوت کرد. همراهش رفتم و بعدا منو تا خونه رسوند. تا فردا صبح نتونستم بخوابم و مدام فرهاد رو با میسم مقایسه می‌کردم. یه شب وقتی از کنار بار رد می‌شدم چشمم به مشروب خورد. چشمام برقی زد و یه شیشه برداشتم. تا حالا نخورده بودم و نمیدونستم چه طعمی داره. سرم را به شیشه چسبوندم و تا نصفه شیشه رو بالا کشیدم. بعد از مدتی حالم خیلی خوب بود. آهنگ گذاشتم و رقصیدم تا جایی که دیگه نمیتونستم از جام بلند بشم. اما یه لحظه بعد شروع به گریه کردم. به میسم زنگ زدم و گفتم حالم بد شده بیا پیشم. اون هم فکر کرد اتفاقی افتاده و بعد از نیم ساعت به خونه اومد. با من نشست و مشروب خورد. من هم شروع کردم از فرهاد گله کردن که منو دوست نداره، همیشه سفره، هیچ وقت منو با خودش نمیبره و بعضی وقتا زوجا رو میبینم دلم میگیره. او هم بیخیالی گفت و من خودم رو تو بغلش انداختم. لبم رو روی لبش گذاشتم و بوسیدمش. او هم از خود بیخود شد و محکم مرا بوسید تا جایی که کل بدنم را بوسباران کرد و بعداً با هم خوابیدیم. صبح وقتی بلند شدم میسم نبود. به این زنگ زدم و گفت باید میرفتم شرکت. عذر میخوام که تنهایی رفتم. عوضش شام امشب با همین. بعد از اون روز میسم چند باری به خونه اومد و شبها رو با هم میگذروندیم. یه روز از خواب بلند شدم و دیدم فرهاد اومده. به میثم که نیمه لخت کنارم خوابیده بود نگاه کردم و سریع بیدارش کردم و اونو توی حموم قایم کردم. با استرس پیش فرهاد رفتم و گفتم چرا انقدر بیخبر اومدی؟ گفت پروژه زودتر تموم شد و من از بقیه زودتر راه افتادم. میرم دوش بگیرم. 8 ساعت تو راه بودم. تا خواستم جلوش رو بگیرم زودتر از من به سمت اتاق رفت و با دقت نگاهی به اتاق انداخت. بعد به سمت حمام رفت و در رو باز کرد. با شنیدن صدای دوش و اینکه اتفاقی نیفتاده بود دنبال میسم گشتم. با دیدنش توی کمد نفسم رو بیرون دادم. میسم رفت و من شروع به پاک کردن آثار کار دیشبمون کردم. فرهاد انگار دیگه قصد نداشت بره سفر. من هم به غیر از کلاس ویولون دیگه نمیتونستم میسم رو ببینم. دلم براش تنگ شده بود. به سمت شرکتشون راه افتادم و وارد شدم. اون چی گفت آقا فرهاد نیستن رفتن همایش. گفتم با آقا میسم کار دارم و به سمت اتاقش راه افتادم. میسم با دیدنم با عصبانیت گفت اینجا چی کار میکنی؟ بغلش کردم و گفتم دلم برات تنگ شده. اونم بغلم کرد و منو بوسید و روی کاناپه نشستیم. با عجله لباسم رو پوشیدم و گفتم شبا زنگ نزن. فرهاد یکم حساس شده. دیروز که با دوستم حرف میزدم اومد گوشیمو چک کرد. از زیر زبونش کشیدم. انگار بیرون بین همسایه‌ها چیزی دهان به دهان شده. بغلم کرد و گفت چند وقت صبر کن بذار کارمون رو درست کنیم از این شهر میریم. بعد از شرکت زدم بیرون و به سمت خونه رفتم. شب بود که میسم زنگ زد. جواب ندادم. گفتم مگه نگفتم زنگ نزن. سرخوش خندید و گفت فردا زمان سفرش رسیده. فردا شد. فرهاد چمدونا رو بست و سوار ماشین شد. خوشحال از رفتنش لباس خوشگل پوشیدم و غذا پختم. به میسم زنگ زدم و گفتم فرهاد رفته. بعد از اون مثل دو تشنه که به آب رسیدن به جون هم افتادیم. با صدای در سر جام خشکم زد. فرهاد بود که با دیدن کفش‌های یه مرد و من توی اون لباس‌ها سنکوب کرد. به سمتم اومد و با یه سیلی به صورتم زد. روی زمین افتادم و با دیدن میسم ناباورانه بهش نگاه کرد و گفت عوضی آشغال تو دوست من بودی چطور تونستی؟ با جیغ و دادهای من همسایه‌ها اومدن داخل اونها رو از هم جدا کردن. میثم رفت و من موندم و فرهاد که با چشمان قرمز به من نگاه میکرد. به سمتم اومد و با کمربندش در آورد و روی پوستم کشید. فریاد میکشیدم و میزدم. وقتی خسته شدم گوشه نشست. بعد از جا بلند شد و رفت. با در چشمامو بستم و از حال رفتم. وقتی بیدار شدم همونجا بودم. کاشی‌های زیر پام قرمز شده بود و درد شدیدی توی شکمم پیچید.
هر طور شده بود بلند شدم و خودم رو به واحد روبرویی رسوندم. همونجا بیهوش شدم. وقتی به هوش اومدم توی بیمارستان بودم. دکتر گفت یکی از دو قلوها رو از دست دادی، الان فقط یکی مونده. پلیس رو خبر کرده بودن اما من شکایت نکردم. بعد از 10 روز مرخص شدم. در طی اون مدت هیچکس سراغم نمیومد. هر از گاهی زن همسایه پیشم میومد و لباسامو در میآورد. وقتی وارد خونه شدم همه چیز مثل قبل بود. از فرهاد خبری نبود. وسایلم رو جمع کردم که یه شماره ناشناس زنگ زد. جواب دادم میسم بود. به من گفت بعد از اون روز فرهاد دنبالمه، نمیتونم از جایی که هستم بیرون بیام. خبردار شدم بیمارستانی اما نتونستم بیام دیدنت. با ذوق بهش گفتم بچه دارم. بچه الان 8 هفتشه. بهم گفت هرچی وسایل داری جمع کن و ساعت 10 به این آدرس بیا تا از شهر بریم. وسایلم رو جمع کردم و با آدرسی که داده بود رفتم. وارد شدم، بغلم کرد و به فرهاد فحش داد که این بلا رو سرم آورده. با ذوق دستش رو روی شکمم گذاشت و اون رو بوسید. ساعت 10 شد و سوار ماشین شدیم و از شهر بیرون زدیم. ماشینی پشت سرمون داشت تعقیبمون میکرد. میثم با سرعت رانندگی میکرد و بعد از چند ساعت تعقیب ما رو گم کرد. به سمت خونه‌ای که میثم گرفته بود رفتیم. همین که رسیدیم از خستگی خوابیدیم. ساعت 4 صبح با صدای در بیدار شدم. میثم رو بیدار کردم. بهم گفت تو توی اتاق باش تا اتفاقی برات نیفته. بعد رفت بیرون و دیگه برنگشت. بعد از چند دقیقه وقتی صدایی نیومد از اتاق بیرون رفتم و با جنازه میثم روبرو شدم. سرش از گردنش جدا شده بود و کل خونه قرمز شده بود. فرهاد با چشمان خسته به من نگاه می‌کرد. جیغی کشیدم و از حال رفتم. همسایه‌ها به پلیس زنگ زده بودن. پلیس بعد از چند دقیقه رسید. فرهادو بردن و جنازه میثم رو هم توی کیسه گذاشتن. یه هفته از ماجرا گذشت. فرهاد توی زندان بود و خانواده میثم قصاص می‌خواستن و به هیچ وجه رضایت نمیدادن. مادر و پدر فرهاد منو مقصر میدونستن. فرهاد وقتی به مادرش زنگ زده بود گفته بود میخواد منو ببینه. وقتی به دیدنش رفتم و جلوش نشستم شروع کرد و گفت وقتی اولین بار دیدمت عاشقت شدم. خانواده رو راضی کردم به خواستگاریت بیان. با اینکه شنیده بودن نامادریت بدکار است. بازم گفتم گناه اون نباید پای تو نوشته بشه. ولی نمیدونستم تو زیر دست اون بزرگ شدی. هیچ وقت تو چشمت نبودم. کار شرکت ریخت رو سرم. میخواستم بهترین باشم تا شرکت خودم رو بزنم. دریغ از این که نمیدونستم تو با دوستم قراره بهم خیانت کنی. از جا بلند شدم و گفتم ازت متنفرم. اگه تو بهم محبت میکردی هرگز این اتفاقات نمیافتاد. منتظر خبر اعدامش از زندان بیرون اومدم. بعد از پایان دادگاه به رشت رفتم پیش خانواده مادرم و پیش مادر بزرگم موندم. بعد از 2 ماه بهم گفتن فرهاد اعدام شده. از اون روز کابوس‌هام شروع شد. هر شب با صدای جیغ خودم از خواب بلند می‌شدم. هر شب خواب میثم بدون سر رو می‌دیدم. شب‌ها نمی‌تونستم بخوابم و روزها مثل دیوونه‌ها دنبال میثم می‌گشتم. به پیشنهاد مادربزرگم پیش دکتر رفتم اما دکتر به خاطر بارداری نمی‌تونست دارو بده. چند باری به سرم زد خودم رو بکشم اما با لگد زدنهای بچه توی شکمم پشیمون می‌شدم. اون دوره عذاب‌آور تموم شد و بعد از 9 ماه بچه‌م به دنیا آمد. پسری شبیه باباش که اسمش رو گذاشتم میثم. هر روز بزرگتر میشد و منو بیشتر یاد پدرش مینداخت. دوستای عزیز اگر از این ویدیو خوشتون اومده واقعا خوشحال میشم که لایک کنید و کانال رو سابسکرایب کنید. حمایت شما نه تنها به من انگیزه میده تا ویدیوهای بهتری براتون بسازم، بلکه به یوتیوب هم نشون میده که این محتوا ارزش دیدن داره و باعث میشه ویدیوهای من به افراد بیشتری پیشنهاد بشه. حمایت شما برام خیلی ارزشمنده.